در تاجیکستان 5 زوده بدخشان را که در میانشان فعال منطقه منور شنبیف و فرمانده سابق طالب بیانبکوف نیز هستند به حبس ابد محکوم کردند. 8 کسی دیگر از 10 تا 30 سال گرفتند. مقامات تفصیلات حکمها را نگفتند. نزدیکان بعضی از محکوم شده ها خبر دادند که مرافعه پس درهای بسته گذشت و سخن آخرین هم معلوم نیست. همکار میرزانبی خالقزاد این حکمها را دنبال داشت و حالا در استودیو با ماست. میرزانبی، خبری آخر چی است؟ سلام زرنگیز و درود به بینندگان گرامی. بر اساس اطلاعی که دسترسی ما شد، دادگاه عالی تاجیکستان فرمانده سابق مرزبانی طالب ایومبکوف و فعالان مدنی منور شنبیف، نیازشاه گلابوف، امام شاه شیرینوف و شیرجانوف را به حبس ابد محکوم کرده است. شما واقعا درست گفتید که مقامات این حکم را نه اعلان میکنن و نه شرح میدن. برادر یکی از محکوم شده ها به رادیو آزادی گفت این شرمندان در تشکیل اعتراض، پنهان کردن سلاح، کشتار، اوباشی، تندگرایی و قاچاق سنگ‌های گرانبها عیبدار دانسته شدند، ولی خودی آنها قبول ندارند و حکمها را بی اساس میدانند. یکی از پیوندان طالب ایومبکوف گفت که حکم روز 22 نوامبر در بازداشتگاه موقتی دوشنبه اعلان شد و پیوندان محکوم شده ها در مرافعه حضور نداشتند. ظاهرا همه بازداشت ها و حکم ها به رویدادهای مهمی در خارق و روشان ربط دارند، ولی از نقش این افراد در واقعه مذکور قبلا هیچ معلومات نشده بود. خب آیا معلوم است که تا حالا چی تعداد از ساکنان و زاده های ولایت مختار کوهستان بدخشان در این رابطه حکم گرفتند؟ ببینید، پس از تظاهرات و ناآرامی های ماه می امسال در ولایت مختار کوهستان بدخشان که با مرگ 34 نفر انجامید، مقامات انتظامی تاجیکستان صدها نفر از جمله 10 فعال مدنی بدخشان را دستگیر کردند. دادستانی کل تاجیکستان در ماه اکتبر همین سال گفت در پیوند به حادثه‌های بدخشان 77 نفر را جزا دادند و محاکمه 10 کس دیگر ادامه دارد. بازداشت شده ها و نزدیکانشان میگویند آنها گناه نکردند و همه گونه اتهامات بی اساس است. به هر ترتیب شماره عمومی معلوم نیست، چون در حال پس از واقعه ها از بازداشت شدن زیاد از 200 نفر خبر داده میشد. باید گویم که سازمان های بین المللی از جمله کمیته سازمان ملل و هم پارلمان اروپا از پوشیده بودن محاکمه های دادگاهی و حکم های بی اندازه دراز و طولانی زندان اظهار نگرانی کردند. آنها میگویند این شیوه محاکمه و جزا شبهه های زیادی را به میان میارند. تشکر میرزانبی.